چطورید بچه ها؟ امروز میشه گفت بهترین روز زندگی منه و نمیدونم تا حالا این حس رو تجربه کردید یا نه. بعضی موقع از خوشحالی زیاد آدم حالا یه جورایی شوک میشه و احتمالا این بوده شاید یه سال دو سال شاید پنج سال دیگه بهتون بگم که چرا، چون نمیشه راجبش حرف زد که چرا من خوشحالم، ولی میخواستم بگم مرسی از همتون، چون بهتون گفته بودم که دعا کنید این اتفاق واسم بیفته و افتاد. بریم امروز یه ماجراجویی جدید با هم دیگه داشته باشیم. امیدوارم که از این ویدیو لذت ببرید. مثل اتفاق واسه ماشینم افتاده. برو بریم. Let's go. اول همیشه توی ویدیوها گفتم شما بیا اینجا ببینم، شمایی که دنده عقب اینجوری میری شبیه آلفا رومئو میشی، بیا اینجا ببینم دستی بکش. یو چی حال نمی‌کنی با ما؟ با ما حال نمی‌کنی؟ یه لحظه بچه‌ها اینجا صبر کن، اینجا تصاویر خشن میشه نمیتونم. هی یو اینجا رو ببین. آها این بیرون می‌بینه یکم اسکل میشه، ببخشید. یو مگه با شما نیستم؟ آه هیچ چیزی. اتاق من کثیفه به نظرتون؟ به نظر من کثیف نیست واقعا. یعنی معمولیه. آقا اینو نکنه من سیگار میکشم. من سیگار دوست ندارم و خوشم نمیاد. به جای آشغالی ازش استفاده میکنم. من احساس میکنم همون همین دیگه. چهار تا دوست و اینا که چیزی نمیشه. آقا من هر سری از اینا رو میبینم از وجدان میگیرم. نمیدونم چرا. من واقعا مرتبم، نمیدونم چرا به من میگید نامرتب. مگه من مرتبم که؟ من بیرون اگه یه زمینی ما بدیم کفشا رو بچه ها اینا خدافز. خب آقا قرار بریم نمایشگاه، ماشین گذاشتم واسه فروش. همونطور که میدونید یه چیز بهتون بگم، این اتفاقی که افتاد این بود که من کارهای درسی اوکی شد و از الان به بعد میتونم برم و بیام و مهاجرت داشته باشم و این خاطر این بود که تونستم کارهای دانشگاهیمو درسیمو دوباره اوکی کنم و اپلای کنم. برای اینکه الان قرار بریم نمایشگاه، دیشب بچه‌ها من یه دونه بنز دیدم CD20، ولی این CD20 رو رفتیم کارهای کارشناسی ایناشو کردیم، دیدم یه سری مشکلات داشت که دوباره نمیخوام بگم به اندازه BMW که من انقدر روپا کردمش خرج داره داشت، ولی کمم نداشت و من اینطوری بودم که خب مثلا دوباره الان باز باید سر اینم خرج کنم. ولی خب الان حتی این ماشین من نیست، الان نیست، ولی ماشین من بود یادتونه 207مون بچه ها، 207 عزیزمون، ماشین علی زرقامیه دیگه، فروختم به علی، الان دست خودمه. الان علی داره میاد نمایشگاه، منم پاشم برم اونجا. بچه باورتون نمیشه علی با این ماشین چه کارایی که نکرده. یعنی واقعا اینطوری هم که میگم علی چجوری یه نفر میتونه یه بلایی سر این ماشین بیاره که این اتفاق بیفته؟ چجوری تو میتونی قابلمه قرمه سبزی رو بذاری اینجا و اینا رو ذوب کنی؟ داریم مگه؟ باورم نمیشه. یعنی اگر من یه روز یه ماشین کلکسیونی یا هر چیز دیگه داشته باشم که بخوام بفروشمش، هر چیزی اصلا جدا از ماشین، تنها کسی که نباید بهش سپورد علی زرقامیه، چون خودش پرادو داره، فکر میکنه همه ماشینا مثل پرادو ان، نیاز نیست خرج کنن اینا. یه چیزی بهتون نشون بدم اینجا رو ببینید، باورتون میشه؟ داریم مگه؟ 1000 کیلومتر از سرویساش رد شده و هنوز نرفته. بعد من میگم من رفتم ایران خودرو ماشین سرویس کردم، اونا یادشون رفته صفر کنن. اصلا مگه داریم؟ اینا یه سری پروتکل دارن که باید همه رو درست انجام بدن. یعنی دروغ پشت دروغ. کمربند ایمنی خدا ببندید. آی خدا رو شکر این عادت کمربند بستن من خیلی خوبه. من خودم واقعا با خودم سر این قضیه حال میکنم. بعد آقا یه چیزی، من خب یه مدتی بود فقط خب ماشین خودم بود، ماشین خودم هم مثلا یه دونه نیم فرمون که اگر که اینجوری میکردم کامل برمیگشت، ولی یه دور دیگه هم جا داره، میدونی چی میگم؟ بعد مچ درد شدم تو این یکی دو روز انقدر. آی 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 الان بیمان میریزه. آی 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 بزن انجا بریم بیرون. بچه نمیدونم شما اینو دارید میبینید یا نه، روی آینش یه دونه آینه دیگه داره. این چیه؟ الو بزنیم بریم نزدیکتر، تصادف میکنم. ای خدا حالا هم چیزی ندیدم، نگاه آینه بغلاش ابرو دارن، چه سمی بود. بزنیم بریم نزدیکتر ببینم. Fast and Furious اینجا ببینید. این چه کاوازاکی زده؟ ببین دینا بچه واقعا شبیه سی دی ویست داده. ببینم چرا من تصادف میکنم، ولاگ تصادف. همیشه خدا اینجا ترافیکه. حالا الان میریم با هم دیگه دلیل این ترافیکو داداش میشه نوره چراغتو کم کنی؟ کور شدم. خب
با احترام زیادی که به خاوره خانم قائلم، خانم ها بسیار رانندگان خوبی هستن. من شوخی میکنم، این خانمی که الان نشسته فکر کنم هیچی راجع به لامپ ماشین نمیدونه و شبیه ایکیو سان شدم. دقیقاً میشه لطفا چراغتو خاموش کنی؟ کور شدم. پلیس رو دیدید که داره میره بی دلیل زیر پل واسطه بود و داشت تک تک همه رو جریمه میکرد. داریم مگه؟ من نه واقعا زیر پل واسطه بود و نمیدونم داشت با کی صحبت میکرد. من الان ترافیک باز شد میدون صنعت. یا ابوالفضل این چیه؟ چه چیزایی داریم امروز میبینیم، باورم نمیشه. یه سری ماشینای فضایی، وسایل نقلیه فضایی داریم میبینیم توی تهران. خب برو بریم برسیم نمایشگاه علی زرقامی. صد بار بهم زنگ زد. خب من میشه داشعلی گل. خسته مجرد داشتری بچه هم موهاش رو دیگه رنگ کرده و... دروغ نه به قرآن تو آفتاب شده به عبور فرز آه رنگ نکرده؟ چرا قهوه‌ای نشده؟ من اگه سوخته مشکی مگه نه بود دیگه میشه آفتاب مو میسوزه من رسیدم رنگ میخوره من انگوشتر یعنی اونا که رنگ کنم مشکل دارن دا داشتن چه حرفی میزنن آقا برید تو پیج علی زرقامی بنش کن خب بچه مدیم فوتوگالری مددی واسه دوستمه من که میدونی اصلا تبلیغ اینجور چیزا رو نمی کنم آقا رضای گل خوبی داداش عدیفی آقا رضا بچه خود چیزه خجالتیه خیلی خجالتیه رضا جون بیا اینجا ببینم واقعا چرا این باید 8 میلیارد و 800 باشه چه دلیل خاصی نداره جدی را جدی میگم اینجا ایران است یه دلیل از این بهتر 8 میلیارد و 820 هزار تا کار کرده ماکان 2017 528 2015 پول کاملش از 3500 ماشیناتون خیلی گرونه قابل شما نداره تا کم نیست بریم داخل ببینیم علی زرقامی کجاست کوزاکی چند این رضا 350 موتور 300 موتور کوچیکه تو ایران ممنوعه موتور سنگین وارد چه یه موتوری که پلاک میگیرن همینا دیگه خیلی موتورای ضعیف و معمولی این چند هزاره این 300 سی سی موتور نیستم موتور خیلی ترسناکه منم موتور نیستم اینو این بنز چیزاست بنز پلیسیه پلیسی نه پلیسی ها پلیسی چیه داشو سیه این موتورش ایه این ایه 2005 هشته چند داری؟ قیمتش پرد و پلا سابقش یکم توقعون داره چند حدودا چند میارده؟ قیمتی بیارزه یک و 400-500 سابقش میگه 2-300 توش بود پالواس میذاره بازه این دکیمانش هم همه افتاده بعد چاره نمیارده آپشن ولی داره فول فکر کنم نه؟ فول تنگاهت ممکنه شد خب همین شاید واسه همین 350 دوست داره داره بکشه علی آقا پورشو میگه 8 میلیارد من یه 200 هفته هم بودم سلام دروغ میگه باش کجا میری؟ کلا بردارم چرا 9 میلیارد؟ من 200 هفته میشه چرا 9 میلیارد گذاشتی واسه فروش؟ چرا نمیگی به بقیه؟ نمایشگاه چه کل ماشینه که میبینی واسه علی زرقامی اگر مال من هفته هم بده 6 هم بدم سعید هم تو میاد باش ماشاءالله من خاکی پای تو طرف دارم سورپرایز بگم یا زوده سورپرایز زوده یه ذرهشو نمیشه بگم نه یه ذرهشو گفتم به میز دیگه ولی خب بگید فقط این نیست فکر نکنم اینه نه این چه نیست علی بزنین به بچهای توی خونه ماشین الکی 9 میلیاردی رو بهتون نشون بدم بچه‌ها الکی هم 9 میلیارد نیست خب چرا الکی 9 این از توشه بو خیلی خوبی نمیده این ماشینه هم چرا پرسیه بچه پرسیه شما اگر پول زیاد داشتید چه ماشینی میخریدید واقعا من اینطوری هم که میگم آقا کاش واردات باز بود میتونستیم هر ماشینی رو که بخوایم بخریم واقعا خیلی دردناکه خلاص اینکه آقا امروز ما هم اینطوری گذشت گفتم یه ولاگ کوتاه بگیرم با هم دیگه ببینیم چه خبره حالا امیدوارم بتونم ماشینو آپگرید کنم شایدم نکنم بازم میگم شایدم ماشینو بفروشم متاسفم من خودتون میدونید دیگه ماشین تو ایران سرمایه است حالا به خاطر اون داستانه اتفاقای خوبی که گفتم حالا تو ماهای آینده من میخوام که ویدیو رو بیشتر کنیم سرمایه‌مون رو این ور اون ور کنیم تا ببینیم چه اتفاقی میفته اینا رو من بهتون توضیح میدم به خاطر اینکه شما مثل خانواده من میمونید و همه اتفاقا رو باید بدونید و با هم دیگه پیش ببریم ولی واقعا کاش واردات آزاد بود حالا این ماشین آلدی اگرم باز بود بازم گران بود ماشین گرانی بود ولی خیلی هم ماشینای دیگه میشد خیلی ارزان‌تر خرید واقعا با پول 400-500 میلیونی میشد خیلی ماشینای خفن تری در صورت خیلی دوستتون دارم مرسی که این ویدیو رو تماشا کردید مرسی که انقدر خفنید کلی دوستتون دارم ببخشید که این مدت نبودیم ولی بذارید این درگیر من تمام شه یکی دو روز دیگه تموم میشه حتت باید یه مشهدم برم عروسی فرزاد داداشمه کجا باید برم ولی خب میترکونیم ماهای آخر میلادی بچا پرقدرتیم عاشقتونم یکم انرژی بدید یه مقدار نیاز به انرژی حمایتاتون دارم تو این روزا و اینکه براتونم آرزو میکنم که بهترین اتفاقا بیفته واقعا از ته دل
کسایی که ماشین بازم، من خودم شخصیتم واقعا عاشق ماشین، خودتون میدونین، ولی واقعا دوست دارم اونایی که ماشین بازم و ماشینای خوب دوست دارم بتونن بگیرن به زودی. واقعا تو این شرایط بعد لطف خدا بوده، کاری کرده که من شما رو داشته باشم و امیدوارم بهترین اتفاق واسه همه، یعنی واسه همه مردم ایران. لیاقت ایرانی‌ها خیلی بیشتر.